الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز و آرزوی قبولی طاعات و عباداتتون در این ماه پرفیض و برکت. امیدوارم لحظاتون پر از دعا، ذکر، مناجات، تلاوت قرآن، روزه، صدقات و انواع و اقسامی از عبادات بوده باشد. لحظه ها را از دست نداده باشید و هر لحظه ای رو از این ساعات و اوقات مبارک رو با عبادت و طاعتی آباد کرده باشید. امروز برنامه فقه زندگی درباره بعضی از مسائلی صحبت خواهیم کرد که مرتبط به روزه ماه مبارک رمضان هست. هم بخش احکام رو صحبت خواهیم کرد و هم بخشی از دروس تربوی و ایمانی که از این ماه خواهیم گرفت. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام. بسم الله الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله. اما بعد، من خدمت شما آقای زهرابی و خدمت بینندگان شبکه جهانی شارجه عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و ان شاء الله خداوند توفیق بده که بتونیم حق مطلب را ادا کنیم. بله. من از این بخش صحبتی شروع کنم که خداوند در قرآن کریم فرمود بعد از صحبت از روزه گرفتن فرمود یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. کلا دین مبین اسلام دین آسانی است و قصد خداوند از واجبات و اون فرضهایی که کرده تعجیز انسان نیست که انسان رو عاجز و انسان رو طوری بکنه که نتونه اون عبادت رو انجام بده، بلکه دین اسلام بر پایه و آسانی است و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که انما بعثت بالحنفیة السمحة، من مبعوث شدم به دین مبین اسلام، دین یکتاپرستی که سماحت داره، بخشش داره و گذشت داره. و به همین خاطر که خداوند در بسیاری از آیات میفرمایند که لا یکلف الله نفسا الا وسعها یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. پس دین اسلام دین آسانی است و انسان نباید خیال بکنه که دین اسلام دین سختگیری است. رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام دستوراتشون به این بوده که میفرمودن بشرا ولا تنفرا، یسرا ولا تعسرا. و در حدیثی که حضرت عایشه فکر کنم روایت کردیم میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم ما خیر رسول الله صلی الله علیه و بین امرین الا اختار ایسرهما، یعنی رسول الله صلی الله علیه و بین دو چیز مخیر نشده مگر اینکه آسان ترین رو انتخاب میکردن برای امتش و همیشه دغدغه رسول الله صلی الله علیه و سلم امتش بوده که مبادا اونها دچار مشقت و سختی بشن. و در احادیث ما داریم که رسول الله وقتی که در مورد همون مسواک زدن که میفرمودن که لولا ان اشق علی امتی لامرتم بالسواک عند کل صلاه، اگر من یعنی احساس نمیکردن که دارای مشقت و سختی بود برای امتم، اونها را امر میکردم که در یعنی وقت هر نماز مسواک بزنن. یعنی فرض میکردم. بله فرض میکردم. یا اینکه در مورد همون نماز تراویحی که چند روز یا چند شب رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز تراویح را خوندند، بعد رسول الله نیومدن و اصحاب سوال کردن، گفتن که من ترسیدم بر این که اگر بیایم این نماز بر شما فرض گردد و دیگه شما نتونید اون رو انجام بدید. پس رسول الله علیه السلام همیشه دغدغه ایشان این بوده که سهولت و آسانی رو انتخاب بکنن برای امتش و دین مبین اسلام هم همینه. دین اسلام این که خداوند بعد از آیات روزه وقتی که آیات روزه رو میفرماید که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم تا آخر آیات که بحث روزه مسافر و روزه مریض و روزه کسی که استطاعت نداره و اینها رو مطرح میکنه، در آخر آیات میفرماید یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر ولتکملوا العده ولتکبروا الله على ما هداكم لعلكم تشکرون. بعدش و اذا سألك عبادی. اینجا در این آیات چطوری میتونیم از آیاتی که میفرماید کتب علیکم الصیام تا آخر ازش استنباط بکنیم که یسرهایی رو به ما نشون داده؟ بله، اولا در مورد وقتی که روزه میفرمایند
بعدن در دنبال میفرمایند که کسی که مریض است یا مسافر است اگر توانایی روزه گرفتن رو نداره اشکال نداره که روزه رو بخوره. این همون یسری است که این همین یسر است. آسان گرفته. پس اگر فرض وقتی خدا میگه کتب علیک، کتب یعنی فرض گردیده. بله. ولی در اونجا در دنبال میفرمایند که فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر، کسی که مریض باشه یا مسافر باشه پس میتونه روزه رو بخوره و بعد از به حساب اتمام اون به حساب رمضان و بعد از اینکه سفرش به پایان رسید میتونه بعد از رمضان تعداد روزهایی که رو خورده قضا بکنه. پس این دلالت بر سماحت اسلامه. اگر سماحت نبود پس دیگه این شخص اجازه نداشت که روزه بخوره، حتی اگر در سفرم بود یا اگر بیمارم بود. پس این دلالت بر یسر و سهولت اسلامه که خداوند تمام این مراحل یا برای هر کسی که داره عذر هست عذرش رو در نظر گرفته و به اون اجازه داده که روزه نگیره. کسی که میدونه که روزه با شرایط جسمی و شرایط بدنی او مشکل ساز هست یا براش مشکل درست میکنه، مثل مریض، یا برای کسی که در مسافرت است شاید نتونه سحری درستی، وقت رو نشناسه، جا و مکانی نداره، استراحت سخته، به خاطر همین آسون گرفته برش، عبادت رو فرض کرده ولی در این حال هم برای کسی که عذر داره آسون گرفته. و میم سراغ این که شما اشاره داشتید به بحث نماز تراویح. خیلی مناسب میبینم، مخصوصا اینکه ما هنوز در ابتدای ماه مبارک رمضان هستیم، هنوز فرصت هایی داریم برای اینکه استفاده کنیم. اهمیت نماز تراویح چی است؟ بله، نماز تراویح چون در حدیث ما داریم که من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جزو قیام رمضان هست و نمازهای شب هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم در رمضان تأکید داشتن و اکیداً امر می‌فرمودند که قیام اللیل داشته باشند و نماز بخوانند و به همین خاطره که نماز تراویح یکی از سنت‌های مهم هست که در ماه مبارک رمضان وضع شده و این دلالت بر این میده که اهمیت این قیام اللیل یا خواندن نماز تراویح. حالا به چه خاطر گفته شده تراویح؟ این نیست که حالا اسم این نماز تراویح باشه، چون در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز رو طولانی میخوندن، پس چند رکعت که میخوندن استراحت کوتاهی میکردن که یه خورده، یعنی هر کسی مشکلی داره یه خورده قدرت بگیره و بتونه ادامه بده به نماز و اون قیام اللیلش رو بخونه. پس نماز تراویح اگر انسان از روی ایمان و از روی طلب اجر از خداوند بخونه، خداوند گناهان ما قبل او را میامرزد و این از اهمیت بسیار خاصی برخورداره. حالا اینجا اشاره بکنیم به مقدار نمازی که خونده میشه. در بعضی جا 11 رکعت خونده میشه، بعضی جا 23 رکعت خونده میشه. اینا اشکالی در اون نیست. حالا اگر جایی باشه که یه خورده تندتر میخونن 23 رکعت بخونن اشکال نداره، جایی که یه خورده طولانی تر میخونن 11 رکعت اشکالی نداره، چون رکعات در قیام اللیل به اون صورت چیزی نیست که ما بگیم. درسته رسول الله صلی الله علیه و سلم بیشتر از 11 رکعت نمیخوندن، ولی نماز رسول الله صلی الله علیه و سلم با نماز ما خیلی فرق داشته، چون خیلی طولانی میخوندن. حالا و در هست از نقل شده از اهل علم و از صحابه نقل شده بعضی از صحابه 30 رکعت میخوندن، بعضی 23 رکعت میخوندن. چون مسئله اینه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن صلات اللیل مثنا مثنا، یعنی نماز شب 2 رکعت ولی هر که ممکنه که بخواد 4 رکعت بخونه یا 5 رکعت، یعنی اون بستگی به خود شخص داره، ولی مهم اینه که انسان اون این شبها رو به احیا کنه، به قیام و به عبادت و طاعت و اینا سپری بکنه. پس اشکالی نداره که در تعداد نباید اختلاف کرد. حالا اگه کسی وارد مسجدی شد اون مسجد 8 رکعت خوندن بخونه و با امام تموم کنه، وتر خوند وتر رو بخونه باشون، و اگر مسجد دیگری 23 یا 22 تعداد رکعتی که خوند باشون بخونه و با اونها هم تموم کنه که اجر
قیام برای کسی نوشته می شود که با امام منصرف بشه. بله. حدیث صحیح هست این. بله. خب این از خودت اهمیت و خود تراویح، آیا این از سنت پیامبر علیه السلام تراویح در رمضان خوندن، یا همونطوری که بعضیا میگن حضرت عمر این رو ایجاد کرده؟ نه، این سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستش و ما در اوائل برنامه گفتیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم چند شب نماز تراویح رو خوندن، ولی دید که استقبال مردم خیلی زیاده و فرمودند که و دیگه بیرون نیومدن برای نماز خوندن و اصحاب سوال کردن رسول الله صلی الله علیه و سلم، فرمودند که اگر یعنی من این کارو میکردم ممکن بود که بر شما این نماز فرض میشد و دیگه شما طاقت و تحمل اون رو ممکنه نداشتید، چون نماز تراویح اگر فرض باشه ممکنه برای خیلی سخت باشه و نتونن این به حساب عمل و این عبادت رو انجام بدن و به همین خاطره که سنت هست و اختیار هست که هر کسی بخواند اجر داره و هر کسی نخونه دیگه گناه. چون ما احکام شرعی رو از پیامبر علیه السلام میگیریم، اگر پیامبر بر اون مواظبت میکرد، استنباط ما و برداشت ما از این فعل رسول الله این میشد که بگیم پس فرضه، چون ترک نکرده. ولی وقتی ترک کرد بعد از 3 روز معنیش اینه که سنت و فرض نیست. و اما خود تراویح یکی از ویژگی های ماه مبارک رمضان هست و شاید یک زیبایی و جمال و جلوه زیبایی به این شبها داده است. بله مسلما همینطور است، چون در مورد قیام رمضان یا روزه گرفتن در رمضان و حتی در شب قدر ما چند احادیث داریم که من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کدام در جای خودش اهمیت خاصی داره. مهم اینه که قیام در رمضان صورت بگیره، سنت مؤکد هست و به اون توصیه بسیار زیاد شده است. و اجر زیادی داره. و از این روایت دوگانه‌ای که وجود داره چه استنباطی میشه گرفت، چه درسی میتونیم ازش بگیریم؟ یک حدیث میفرماید که من قام رمضان، حدیث دیگه میفرماید من قام لیلة القدر. آیا مقصود این نیست یکی دیگری رو خاص‌تر میکنه و این خاص رو بگیریم؟ مثلا بگیم که مقصود پیامبر فرمود من قام رمضان یعنی قام لیلة القدر، پس همه رمضان قیام نمیخواد، قیام در لیلة القدر. آیا این استنباط میتونه درست باشه، یا اینکه اگر کسی توان گرفتن کل رمضان رو یا توان قیام کل رمضان رو نداره لیلة القدر رو از دست نده؟ بله مسلماً همینطوره. یعنی این دلیل بر این نمیشه که ما بگیم حالا اگر کسی من قام رمضان دیگه خلاص. شب قدر خودش حکم خاص خودشو داره و رمضان حکم خاص خودشو داره. یعنی کسی که در رمضان قیام بکند، خب رمضان 30 روز یا 29 روز است، اما شب قدر شبی است از شب‌های رمضان که حالا ممکنه افرادی باشند که به قول شما کار داره، مشکل داره، نتونه که در رمضان قیام اللیل بکنه یا همه رمضان رو به قیام بگذراند، ولی شب قدر تأکید در اون شده که یعنی حتما باید انجام توقف کوتاهی می‌کنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از توقف کوتاهی برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت تراویح و اهمیت این که دین اسلام دین یسره. اگر این عبادات رو میبینید، اگر روزه و قیام و صدقه و همه اینها جمع شده در یک مکانی، به 2 دلیل هست. یکی این که دین اسلام بر عده‌ای که عذر دارن اجازه داده روزه نگیرن، اما کسی رو محروم نکرده از خیر و برکت این ماه، و این ماه ماهی است برای اینکه انسان زاد و توشه یک سالش رو از حسنات و عبادات و قوت ایمانی
دریافت کند. داشتیم در مورد تراویح می‌فرمودید که تراویح یکی از ویژگی‌های ماه مبارک رمضان هست و یکی از جلوه‌های زیبای شب‌های رمضان خواندن تراویح هست که می‌بینیم در کشورهای اسلامی همه مساجد در شب‌های رمضان تا پاسی از شب مشغول عبادت و طاعت و دعا و مناجات هستند و این بسیار جلوه زیبایی رو داده است و برکت و خیری رو در این ماه قرار داده است که شاید در هیچ وقت دیگری این به این وفوری این خیر و برکت وجود نداره. می‌ریم سراغ بعضی از احکام دیگری که در این ماه وجود داره و سوال بیشتر بینندگان هست. بحث این که کسی که فراموش کنه به فراموشی چیز رو بخوره یا بیاشامد یا فراموش کنه ندونه فکر کنه مثلا از آن گفته و از آن نگفته باشه. بله. اگر انسان از روی فراموشی چیزی بخوره این روزش درسته و اشکالی در اون نیست و مؤاخذه نمیشه، چون در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که هر کسی که فراموش کرد و چیزی خورد روزش رو تمام بکنه و کامل بکنه، زیرا این رزق و روزی بوده که از جانب خداوند به او داده شده. پس اشکالی در اون نیست، ولی به مجردی که متوجه شد که روزه است باید دست بکشه و اگر چیزی در دهان داره بیرون بریزه، ولی اون چی که داخل رفته دیگه اشکالی برای کسی که در اثنای روزه هست روزه میدونه الان دیگه نباید چیزی بخوره، ولی یک لحظه غذا رو میبینه یا چیزی خوردنی رو میبینه هوس میکنه بدون یادش نمیاد که یا اون لحظه یادش نیست رمضانه شروع میکنه خوردن، هر چی رو خورده نوش جونش و روزش هم صحیح، روزش باطل نیست. اونی که نخورده رو باید بیرون بده، باید توقف کنه دیگه ادامه نده، اگه ادامه داد روزش باطله و باید بعد از رمضان اون رو قضا کنه. اگر کسی شک کرد در مورد وقت، شک کرد که آیا اذان فجر رو گفته یا نگفته، بله اینجا اگر شک کرد و خورد و بعد متوجه شد که اذان گفته، اشکالی در اون نیست، چون یعنی هنوز یعنی بر اساس و پایه اینه که هنوز شب هست، چون طلوع نکرد، یعنی ظن و گمانش این بوده که طلوع نکرده، پس اشکالی در اون نیست. ولی اگر یعنی در غروب شک بکنه که آیا غروب کرده یا غروب نکرده، اون موقع چیزی بخوره و بعد متوجه شد که نه غروب نکرده، پس اینجا روزش باطله و باید یک روز قضا بکنه. این قول ابن عباس مربوط به کدوم است؟ میگه اینی آکل ما شککت، میگه اینی آکل فاذا ما شککت امسکت. بله این در مورد افطاره، در مورد سحر یا در مورد وقت غروبه؟ در مورد غروبه. وقت سحری است، یعنی وقت یعنی سحر هستش، نه وقت افطار. وقت افطار چون هنوز انسان وقتی که شک میکنه، چون اساس بر پایه اینه که هنوز روز است. بله. و شما شک دارید که غروب کرده غروب نکرده، پس اساس بر اینه که هنوز روز است و اگر متوجه بشید که نه شما اشتباه کردید و خوردید و هنوز روز بوده، باید قضا بکنید. بله بسیار عالی. بعضی از چیزهایی که شاید سوال مردم هست درباره اینکه آیا روزه رو باطل میکنه، روزه رو باطل نمیکنه. و اگه کسی اصلا افطار کرد در رمضان، عرض کردم که این فرمودی که فراموش کرده، نه قضا برش هست نه کفاره برش هست، هیچی، روزش صحیحه. بله. اما مییم سراغ این که کسی حالا در این شرایطی قرار گرفت، فکر کرد که هوا تاریک شده، مثلا غروب چیزه ابریه، آیا این هم همون حکم رو بگیره؟ بله همین حکم میگیره، چون باید تحری بکنه و جستجو بکنه چون اساس و پایه بر اینه که هنوز روز است. ولی اگر صبح باشه فرق میکنه، چون صبح هنوز یعنی اساس و پایه بر اینه که شبه، یعنی ما تو شبیم. شکمون در مورد روز است، ولی وقتی در روزیم شکمون در مورد شب شده یا نشده. بله. بسیار عالی. میم سراغ کسی عمدن قیء کنه. بله عمدن قیء کردن باعث بطلان روزه میشه.
یعنی در حدیث ما داریم که من استقاع فعلیه القضاء، یعنی کسی که به عمدن قی بکنه باید قضا بکنه. و قبلش هم میفرمه من ذرعه القیء فلیس علیه قضا، یعنی کسی که یعنی بی اختیار قی بکنه این چیزی بر اون نیست، مادامی که یعنی وقتی که برمیگردونه چیزی رو به عمدن برنگردونه به پایین. بله، پس این یکی از مسائل. سوال دیگری که خیلی زیاد مطرح میشه بحث حجامت هست. آیا حجامت روزه رو باطل میکنه یا خون دادن؟ فرق نمیکنه. حالا کسی حجامت میکنه، یکی میره اهدای خون میکنه. بله. آیا اهدای خون روزه رو باطل میکنه؟ اهدای خون با حجامت فرق میکنه، چون حجامت از رسول الله صلی الله علیه و آله وارد شده که در حالت روزه بوده و حجامت میکرده. پس حجامت اشکالی در اون نیست، چون حجامت خارج کردن دمهای فاسد یا خون فاسد است. ولی خون دادن، گرفتن خون از بدن، حالا ممکنه بعضیا وقتی خون میده باعث ضعف و ناتوانی او بشه، حتی بعضی وقتا ممکنه انسان به حالت بیهوشی بره، یعنی حتی انسانی که روزه نباشه. پس بهتر اینه که کسی که در حالت روزه است خون نده، اهدای خون نکنه. به ذات خود خارج شدن خون از بدن روزه رو باطل میکنه؟ نه، یا اینکه همون مسئله که جناب علی فرمودید از باب احتیاط این کارو نکنه در روزه، چون احتمال داره به سبب ضعفش، حالا کسی خون میده وقتی که دچار ضعف بشه مجبور میشه بره شیرینی بخوره، چیزی بخوره که حالتش برگرده. یعنی خون باعث ابطال روزه نمیشه. خارج شدن خون از بدن باعث بطلان روزه نمیشه. از رگ. بله. ولی میگم اگر انسان اهدای خون بکنه، خب وقتی اهدای خون بکنه حداقل 250 سی سی 500 سی سی ممکن ازش گرفته بشه و این باعث ضعف و ناتوانیش بشه. پس اینجا اجباری نداره که بره اهدای خون بکنه و نباید این کارو بکنه. چون احتمال داره که روزش باطل بشه و مجبور بشه روزش رو بخوره. نباید این که اهدای خون بکنه مگر اینکه مجبور باشه. حالت ضروری، کسی ضرورتاً نیاز به اون نوع گروه خونی داره و در اون صورت خون رو اهدا میکنه. اگرم منجر شد به این که روزش رو بخوره باز هم گناهی نداره، ولی اون رو باید قضا کنه. فقط قضا برش است، کفاره نداره. بسیار عالی. اینجا یک چیزهای امروز هست، شاید قدیم به شیوه های دیگه مطرح بوده. بحث بلعیدن چیزهایی که هیچ فایده‌ای برای بدن نداره، در بدن انسان هم تحلل نمیشه. مثل اینکه کسی یک سنگی رو ببلعه، یک سنگی رو ببلعه که در بدن تحلیل نمیشه، یه فلزی رو، حالا فلزات البته احتمال داره تحلیل بشن، و آیا بلعیدن بعضی از اشیایی که حالا کسی امکان داره چیزی رو در دهانش بذاره و فرو بره، این چیز هم قابل نه غذاست و نه در بدن تحلل میشه، بلکه همونطوری که خورده همونطور بیرون میده، آیا این روزه رو باطل میکنه؟ بله، اینا روزه باطل میشه. بله. چون چیزاییه که جسم خارجی است و وارد میشه و هر اون چی که جسم خارجی باشه، حالا سواء اینکه به بدن یعنی نفع برسونه یا ضرر برسونه یا ضرر نرسونه، فرقی نمیکنه، روزه رو باطل میکنه. خب در حالی که خداوند فرموده است که بحث خوردن و آشامیدن مطرح است. خب درسته، اینم یک نوع خوردنه، بلعیدن و خوردن هست. حالا این چیز تحلل بشه تحلل نشه، و علما گفتن که باطل میکنه، نباید این چیزها را انسان بخوره. حتی بعضی از چیزها که به حالت مشموم هست، یعنی از طریق بینی انسان شم میکنه و به مشامش میرسه، مثل عود و مثل عطرهایی که حالتی چیز داره، بخور میدن اینا. نه، عطر که خودش نیست، بلکه چیزایی که جرم داره. یعنی بخور، منظور جناب علی بخور هست که داره جرم هست. چون این سوخته میشه و این سوخته جرم داره و وارد بدن میشه. در نتیجه این اگر به عمدن بیاد این کارو بکنه و استشمام بکنه، روزه رو باطل میکنه. اما عطر روزه رو باطل نمیکنه، بوی خوش روزه رو باطل نمیکنه. و در مورد سنگ و اینا هم اختلاف نظر هست که کسایی میگن که بیشتر علما میگن که باطل میکنه، چون ضرورتی نداره. برای چی مثلا انسان این کارو بکنه؟
حالا نه بحث ضرورت نیست، بحث اینه کسی به اشتباه حالا این اشتباه کارو اون که کرد. اشتباه که اشکالی در اون نیست، حتی اشتباه وقتی که خوراکی بخوره آبی هم بیاشه نه اشکالی در اون اون نیست. جداست. الان ببینید یک کسی یه فلزی رو میدونه که این فلز رو نمیخوره، میذاره تو دهنش، به هر حال بازی باش میکنه، هر کاری به هر علتی، بعد فرو میره. این که فرو رفت آیا روزه چون عمدیه میدونه، حالا اگر کسی فرض کنید یک چیزی رو بذاره دهنش بخوره روزش باطل اگه خوردنی باشه، ولی یه چیز جرمی که قابل تحلل نیست در بدن، جذب بدن هم نمیشه، جزو خوراکی هم نیست، آیا روزه رو باطل میکنه؟ جناب علی فرمودید که اکثریت فقها میگن که روزه اولاتر اینه که این کارو نکنه، چون حتی خلاف هم که باشه انسان از خلاف بیاد بیرون و چنین کاری رو انجام نده. بله. خب به تعاقب این موضوع چیزهایی که باز هم به جهات پزشکی نیاز بهش میفته در روز رمضان، مثلا کسی اندوسکوپی میکنه، معده هست، یک منظاری رو یا یک لوله رو میفرستن داخل معده، از داخل معده رو نگاه میکنن به وسیله دوربینی که بهش وصله و میبینن. آیا این روزه رو باطل میکنه؟ بله. این امر اگر ضرورت نداشته باشه بهتره که در بعد از افطار این کار انجام بده، ولی اگر ضرورت داره، اگر حالا سر اون چیز دارای چیزهایی باشه که حالا روغنی باشه یا محلولهایی باشه که وارد بدن میشه، این روزه رو باطل میکنه. این چیزایی که جذب بدن میشه، از جمله حالا فرض کنید این رو به موادی رو بهش زدن، مواد شمعی رو بهش زدن یا هر چیزی که داره، اگر وارد بدن بشه روز باطله. و اگر هم شاید هم سبب این بشه که حالا خیلی هستن تا این لوله رو وارد معده میکنن دچار تهوع و استفراغ و اینا هم میشن و باعث میشه که استفراغ برگرده و روزشون باطل میشه. همونطوری که جناب علی فرمودید مگر ضرورت باشه، وگرنه جایز نیست که این رو انجام بده در روز، چون حتما یکی از این عوارض هست. امروز البته کارایی میکنن و مواد بی‌حس کننده ای رو به حلق میزنن که اینم خودش جرم داره و وارد بدن میشه که بی‌حس بشه که حالت تهوع و استفراغ و اینا نداره، اصلا احساس هم نمیکنه که این لوله داخل معده‌اش رفته یا نرفته و در حلقش هم احساس نمیکنه، ولی خودش اولاتر انجام نده، خودش جرم داره، در نتیجه روزه رو باطل میکنه. چون مگه اینکه ضرورت باشه به تعبیر جناب علی. میام سراغ بعضی از مسائل دیگه مثل شیافی که از میذارن برای حالا تبر هست یا آنتی بیوتیک هست یا هر چیز دیگری، آیا شیاف روزه رو باطل میکنه؟ نه، شیاف روزه رو باطل نمیکنه. بله. یعنی علما میگن که اشکالی در اون نیست. و تعلیل و تحلیل این چی هست این موضوع؟ چرا روزه رو باطل نمیکنه؟ چون به حساب درسته که از مخرج اصلی نیست. بله. و به همین خاطر وارد معده نمیشه. وارد معده نمیشه. بله. شاید چیزهای دیگری که مرتبط به این موضوع هست که در این باره بدونیم، ولی توقفی میکنیم برمیگردیم خدمت شما. با بمونید بینندگان عزیز، توقفی میکنیم و برمیگردیم به استودیو و احکام فقهی که مرتبط به رمضان هست. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبتامون پرداختیم به بعضی از مسائلی که مرتبطه به ماه مبارک رمضان هست. سوالی که اینجا مطرح هست، شما فرمودید که استفاده کردن از شیاف هیچ اشکالی نداره. میریم سراغ چیزهای دیگری مثل تزریق آمپول هایی که هست. کدومش روزه رو باطل میکنه، کدوم باطل نمیکنه؟ آمپول هایی که تقویتی باشه، مثلا مثل مغذی باشه و سرم غذا باشه، این روزه رو باطل میکنه. اما آمپول های دیگر حتی چه غذا باشه چه آب بره بدن برسونه فرقی نمیکنه، هر دوش روزه رو باطل میکنه. یعنی هر چیزی ببخشید تقویتی باشه یا رفع گرسنگی و تشنگی از انسان بکنه، روزه رو باطل میکنه. روزه رو باطل. اما سوزن های دیگر اشکالی در اون نیست، حالا چه روی پوست باشه چه در رگ باشه اشکالی در اون نیست، مادامی که تغذیه کننده چه عضلانی باشه چه وریدی باشه، هر دو
اشکالی در اون نیست مادامی که تقویت علاجی کننده. هست بله. و مواد غذایی نیست، تقویه کننده نیست، رفع اشتها و رفع گرسنگی یا تشنگی رو نمیکنه، جزء باطل نمیکنه، مبتلات نیست. کسایی هستن که تنگی نفس دارن، کسایی هستن که ربو دارن و از اسپری های استفاده میکنن برای رفع تنگی نفس. این اسپری ها روزه رو باطل نمیکنه؟ نه، روزه رو باطل نمیکنه، چون نه دارای به اون صورت جرمی هست و نه تغذیه کننده هست، بلکه فقط باعث میشه که یعنی نفس انسان کمی باز بشه. حتی ممکنه در خیلی موارد هست که اصلا وارد معده هم نمیشه. بله، بیشتر چیز هست، مواد گازی هست به اضافه مقداری آب درش هست و این مقدار آب اینقدر کم هست که قابل چشم پوشیه. مخصوصا هم ضرورت هست. آب به دهن زدن و به بینی زدن روزه رو باطل میکنه؟ نه، مزمزه کردن و استنشاق روزه رو باطل نمیکنه، حتی اگه تشنه باشه طرف، حتی اگر تشنه باشه، برای رفع تشنگی این کارو بکنه. ولی مبالغه و زیاده روی در اون نکنه که یعنی باعث بشه که چیزی پایین بره. اگر کسی تشنه باشه دهانش کاملا خشکه، این اگه بیاد آب به دهنش بده، قورت نده، این رو نبلعه، آب به دهنش بزنه به خاطر اینکه کمی از این خشکی بیرون بیاد، یا آب رو تو دهنش نگه داره چند ثانیه‌ای بعد بیرون بده. اشکالی در اون نیست. این مثل آبتنی کردن است. یکی مثلا تشنه است، خسته است، آبتنی میکنه، میره حالا تو حوض یا در حمام آبتنی میکنه برای اینکه رفع خستگی یا رفع بسیار جالب. حالا باز به موضوع دیگری اشاره فرمودید، خیلی جالب هست. خود این که شنا کردن در رمضان، حالا آب امکان داره از گوش وارد بشه. اگر حالا از گوش وارد معده که نمیشه، ولی وارد گوش که میشه آب، و اما از طریق بینی حتما آب وارد میشه. بله، سعی باید بکنه اگر زیر آب میره سعی کنه که آب داخل به حساب دهانش و داخل بینیش نره، باید بگیره بینیش رو. بگیره. چون و مخصوصا شنا کردن هایی که بسیار درش طولانی ممکنه باشه، هم طولانی هم پر حرکت هست، کسایی که حالا شیرجه میزنن میپرن توی آب حتما احتمال داره توی دهن توی بینی بره و وارد معده میشه. خود دوش گرفتن در رمضان اشکال داره به خاطر رفع تشنگی؟ نه، اشکال نداره و این به حساب از سهولت و یسر دین مبین اسلامه که این چیزها به هیچ عنوان منافات با روزه نداره. یعنی رفع تشنگی کردن به وسیله آبتنی، به وسیله ریختن آب روی خودت هیچ اشکالی نداره. حتی آب در دهان کردن، آب در دهان کردن، مزمزه کردن، نه اینکه این رو ببلعه و بیرون بده. گرچه در این کار در مزمزه کردن آب مقداری از آب تو دهن میمونه، ما چه بخوایم چه نخوایم مقدارش میمونه. یعنی آبی که تو دهن میزنیم بعد بیرون میریزیم 100% همش بیرون نمیاد، امکان داره که چند درصدی باقی بمونه. خب در دین مبین اسلام بعضی چیزا هست که معفو عنه هستش، یعنی بخشودگی در اون هست. حتی آب دهانی که مثلا ما خب دهان انسان مرتب آب میاد، ولی آیا توصیه نمی کنید به این که نباید در این کار در مزمزه کردن زیاده روی کرد؟ نه در مبالغه کردن در این که زیاد به حلقش نزدیک نشه. ولی زیاد کثرت رو عرض میکنه. مثلا ساعت 10 صبح این کارو بکنه، ظهر این کارو بکنه، عصر این کارو بکنه و مرتب هر کم تا شب 10 بار 20 بار 30 بار این کارو بکنه. آیا توصیه نمیشه به این که این احتمال داره که مشکلی برای بله، زیاده روی کردن در این امر جالب نیست. یعنی سعی انسان باید بکنه از شبهات، یعنی چون درش آخرش شبهه وجود داره و سعی کنه از شبهات پرهیز بکنه. و حتی ما در حدیث داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله در مورد استنشاق و بالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائما، یعنی در استنشاق و در آب در بینی کردن میگه مبالغه کن هنگام وضو گرفتن مگر در حالتی که تو روزه هستی. فرقی نمیکنه. اینجا قیاس مزمزه هم بر استنشاق میشه گرفت که ما بگیم کسی که روزه هست مزمزه زیاد کردن و زیاده روی کردن در مزمزه خالی از اشکال نیست و نباید این کار انجام بده مرتب. یک روایت جالبی هست که این روایت رو من خدمت شما بخونم. میگه در زمان حضرت عمر بود که هوا خیلی ابری شد و حضرت عمر میگه
از میگه دید که مردم از خونه حضرت حفصه یک ظرفایی رو بیرون بیارن تو روز رمضان میگه میخوردن فشربوا، میگه همه خوردن. ثم طلعت الشمس من سحاب، بعد میگه آفتاب بیرون اومد، ظاهرا ابر بوده، ابر جلو آفتاب رو گرفته، فکر کردن که شب شده، حتما نزدیکای غروب بوده احتمالاً، هوا تاریک شده و اینا فکر کردن شبه. خب مثل امروز هم نبود، ساعت و اینجور چیزا وجود نداشته و در نتیجه بعد میگه فکأن ذلك شق علی الناس، مردم خیلی از این ناراحت شدن که روزشون رو خوردن. حضرت عمر بهشون میگه، اونا میگن نقض هذا اليوم، حضرت عمر گفت که لما، چرا این کار شده؟ والله ما تجانفنا الاثم. این رو توضیح بفرمایید. خب این همون مثل اون امریه که در اول اشاره کردیم که اگر انسان وقت سحر یعنی درش شک کرد که حالا آفتاب بیرون اومد یا هنوز جزو شبه، اگر این حالت باشه اشکالی در اون نیست. بله، نباید انسان احساس گناه کنه. ببینید حضرت عمر گفت که ما گناهی نکردیم. این اشتباهی پیرمسون. هر چیزی که منشأش از عمد نیست، منشأش از قصد نیست، بلکه یک اشتباهی که انسان درش میفته، حداقل چیزی که وجود داره اینه که گناه نیست. بله گناه نیست. همونطوری که حتی در مورد نماز هم این اتفاق افتاد. زمانی که پیامبر علیه السلام خواب افتادن، از نماز صبح خواب افتادن، بعد بیدار شدن، رفتن مسافتی هم رفتن، بعد وضو گرفتن، نماز صبحشون رو خوندن. صحابه ناراحت بودن از اینکه نماز صبح رو بیدار نشدن. پیامبر فرمود که ما لا افراط او لا تفریط فی النوم، گفت که ما افراطی به خاطر خواب جزء افراط و تفریط ما نیست. ما تفرید نکردیم در نماز خوندن، یعنی گناهی بر ما نیست، خواب افتادیم. اینجور چیزایی هست که معفون هست که النائم حتی استيقظ. بله. یعنی رفع القلم عن ثلاث. بله. یکی از اونها جمله کسانی است که مثلا در خواب هستن تا اینکه بیدار بشه، گناهی بر اون نیست. بله. در مورد بعضی وقتا میبینی که کسایی هستن خوابن سحری، بیدار میشن ولی آخر لحظه ها بیدار میشن و احتمالا میدن که اذان گفته ولی باز هم میرن میخورن. اینا باید چیکار بکنن؟ اینجا اگر یقین داشته که اذان گفته درست نیست. نه یقین نداره، ولی آیا فرض کنید مثال عرض میکنم، انسان بلند میشه به خاطر نمیخواد بفهمه روز شده، یعنی عمدن خودشو نمیره دنبال تحری، نمیره ببینه واقعا اذان گفتن نگفتن، مستقیم میره سراغ یخچال، شروع میکنه به خلاصه خوردن و بعد اینکه خورد بعد میره نگاه میکنه. آیا این درسته این کار یا نباید این کارو بکنه؟ نه، اولاتر اینه که تحری بکنه، چون وقتی شک درش هست اولاتر اینه که نگاه کنه ببینه واقعا اذان گفته نگفته. چون وقتی به اون صورت نمیگیره، مثلا نگاه کردن به این که وقت هست یا نیست، وقتی از انسان گرفته نمیشه. بله. در مورد اذان، حالا ما اذان رو میگیم، اذان صبح رو مخصوصا. بله. اولا در مورد این وقتی که میگذارن به اسم وقت احتیاط، بله. یه وقت احتیاطی میذارن 10 دقیقه زودتر توقف میدن. بله. امساک میگن. امساک میکنن. آیا این وارد هست در شرع؟ اولا. دوما وقتی که اذان گفته میشه آیا تا آخر اذان بخوریم یا از اول اذان باید توقف بدیم؟ بله. اولا امساکی که امروزه رسم شده و 10 دقیقه یا ربع ساعت قبل از اذان میگن که امساکی هست، این از نظر شرعی هیچ اعتباری نداره. و در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که در مورد سحری میفرمودند که میگه وقتی که اذان اول گفته میشه، عبدالله ابن ام مکتوم اذان گفت بخورید بیاشمید. بله. و وقتی که بلال اذان گفت دست از خوردن و آشامیدن بکشید. پس این امساکیه هیچ وضعیت شرعی نداره و حکم شرعی نداره، این دلیلی برش نیست. یعنی ما اجازه داریم که تا قبل از اذان گفتن، اذان دوم که اذان به حساب فجر باشه، بخوریم و بیاشامیم. ولی به مجردی که اذان گفته شد
باید دست بکشی. حالا بعضی هم به قرآن عادتشونه که تا آخر اذان میخورن، میگن هنوز وقت است. نه، به مجردی که الله اکبر دوم گفته شد، یعنی اذان دوم که همون اذان طلوع فجر باشه، دیگه انسان باید دست از خوردن و آشامیدن بکشه، مگر در حالتی که در حدیث اومده که کسی دستش داره میخوره، اشکال نداره که کامل بکنه. ولی اینکه نه اذان تا گفت فوراً، بعضیا عادتشونه که تا اذان گفت فوراً آب میریزن تو لیوان برای خوردن، این دیگه روزه باطل میشه اگر این کارو بکنه و درست نیست. چون وقت فرق نمیکنه، اول اذان گفتنه نه تا آخر اذان. که وقت دخول به مجرد الله اکبر گفتن شروع میشه و بعد انسان دست بکشه، نه تا آخر. آیا رأی از اهل علم نیست که گفته باشه این که تا آخر اذان میتونه بخوره؟ حالا ممکنه بعضی آرا باشه، ولی قول صحیح اینه که باید از اول اذان دست بکشه. حتی از باب حالا اگر باشه. کسی مثلا خواب افتاده، اذان که میگه با اذان بیدار میشه، یه لیوان آب میخوره، اذان داره میشنوه. حالا در حالت ضرورت، یعنی عادتش نباشه، اشکالی در اون نیست. ولی این کسی که عادتش همیشه باشه و همیشه این تکرار بکنه، این درست نیست. بله. در مورد اوقاتی که ابره، بله، آیا البته در این زمان تایم و وقت و همه تقویم وجود داره، ولی به فرض اینکه اگه کسایی میرن کوه، هیچ چیزی وسیله همراهشون نیست، یا جایی هستن که وسیله همراهشون نیست، وقتی که هوا ابریه، آیا صبر کنن تا مطمئن بشن، یقین پیدا کنن که روز تموم شده، یا اینکه نه خودشون حالا هنوز ابره دیگه، بعضی شب شروع میشه، به مجرد اینکه ابر بود و تاریک شد دیگه بخورن؟ بله. اگر این گونه افراد یعنی دلالت و یا تبحری دارن در یعنی تعیین اوقات و تخمین اوقات، اشکال در اون نیست. بله. ولی اگر یعنی نمیدونن و شک دارن، پس بهتر اینه که تا یقین حاصل نکردن که آفتاب غروب کرده، پس نباید افطار بکنن، چون یقین حاصل نشده، چون هنوز شک در اینه که روز وجود داره. بله. چند مسئله دیگر، 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. بله. که یکی این که موضوعی که وجود داره، بحث، من میخوام اینجا این رو بگید، بحث ذکر کردن در رمضان و مشغول شدن به ذکر. بله، ذکر کردن یکی از عبادات بسیار مهمه که انسان و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات، خصوصا این در طول بساب زندگی انسانه، ولی در رمضان ذکر کردن از حالت خاص و روحانیت خاصی برخورداره که انسان سعی بکنه که این اوقات پرارزش و پرگرانبها رو جز در ذکر و دعا و اینها سپری نکنه، چون در واقع مجموعی از اعمال با هم دیگه جمع میشه. انسان روزه هست، نماز قیامش وجود داره، بعد دیگه تلاوت قرآن هست، صدقه باید بده، ذکر هم بکنه، مجموعه اینها برکت و فضیلت و اجر بیشتری رو به انسان میده. از حضورتون بسیار متشکرم جناب شیخ محمد رسول هاشمی و از شما بینندگان عزیز که در این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خدا رو میخوانم به همه ما توفیق عبادت و بندگی خالصانه رو عنایت بفرمایید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.